درود بر شما. من مطمئنم دوستانی که تو زمینه الکترونیک فعال هستن حتما نام کوئل تسلا رو شنیدن. کوئل تسلا روشیه برای انتقال انرژی BC. چیزی که در اینجا برای ما مهمه فرکانس تشدید یا رزونانسش چقدره؟ یعنی تو چه فرکانسی میتونه بیشترین انرژی رو انتقال بده. محاسبه رزونانس بسیار ساده است. سایت های آنلاینی وجود دارن که شما میتونید طول کوئل، قطر کوئل و تعداد دور رو بهش بدید تا برای شما فرکانس رزونانس رو حساب کنه. ولی ما میتونیم عملا خودمون این رو ببینیم به کمک فانکشن ژنراتور و اسیلوسکوپ. من یک ویدیو قبلا برای ساخت کوئل تسلا گذاشتم. اگر تمایل دارید اون ویدیو رو مشاهده بفرمایید. حالا من میخوام فرکانس رزونانس این کوئل رو به دست بیارم. ما میدونیم کوئل تسلا یک سیمپیچ، یک طرفش آزاده، طرف دیگه‌ش هم آزاده. طبق مداری که برای این کوئل ها وجود داره ما یکی از این سیم ها رو به بیس ترانزیستور یا ماسفت میزنیم. ولی من در اینجا یک مقاومت 10 کیلو گذاشتم به این حالت. حالا میخوام فانکشن ژنراتور رو به این متصل کنم. طرف دیگه آزاده. پراپ مثبت فانکشن ژنراتور رو میزنم اینجا. به ابتدای کوئل سیم منفی یا پراپ مشکی رو میذارم اینجا. این باعث میشه که فانکشن ژنراتور به حالت اتصال کوتاه نشه. به این حالت. حالا پراپ اسیلوسکوپ رو روی 1x گذاشتم. اینو فقط میذارم کنار کوئل. به هیچ عنوان اتصال نمیدم. به صورت آزاد کنار کوئل هست. حالا اسیلوسکوپ رو روشن میکنم. فانکشن ژنراتورم روشن میکنم. رو موج سینوسی هست با ولتاژ 10 ولت. حالا میخوام فرکانس تشدید یا رزونانس رو در این کوئل پیدا کنم. بس فرکانس رو به تدریج افزایش میدم. الان رو 100 کیلوهرتز هست. 600. شما شکل موج رو دارید در اسیلوسکوپ میبینید. الان 2 مگاهرتز هست. 200. توجه بفرمایید 2200 کاهش پیدا کرد. بس کمش میکنم. 200. خب توجه کنید فرکانس رو آوردم 2.40 کاهش پیدا کرد. افزایش میدم 50 60 90 100 150 بازم کم شد. پس فرکانس رزونانس 2.100 مگاهرتز است. در اینجا نوشته شده. حالا اگه دستم رو نزدیک کوئل ببرم، دقت بفرمایید اگه لمسش کنم در واقع بدن من باعث اتصال به گراند میشه. پس با همین روش ساده ما میتونیم رزونانس یک کوئل رو به دست بیاریم. یعنی این کوئل در فرکانس 2.100 مگاهرتز بیشترین انرژی رو به ما خواهد داد. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.